تو این سوال یه قاب داریم که توی این قاب صورت سوال میگه که عضوهای آبی و سیدی قطر 30 میلیمتر دارند و عضوهای BC و عادی، این دوتا عضو بالا و پایین، قطر 22 میلیمتر. پس قطرهای عضوهای عمودی 30 میلیمتر و قطر عضوهای افقی 22 میلیمتر هست. میگه اگر که این گیره شروع به سفت کردن بکنه، اون وقت سفتش بکنیم در از این گیره، اون وقت این اعضا، این عضو تحت کشش قرار میگیره و در این حالت میگه اگر ضریب اطمینان رو 2.75 در نظر بگیریم، ماکسیموم کششی که توی آسی میتونه ایجاد بشه چقدر هست و مدول الاستیسیته رو داده 200 گیگاپاسکال و میگه عضوهایی که اینجا هستن این عضوها تحت کمانش قرار میگیرن. خب برای اینکه بفهمیم ماکسیموم نیرویی که توی عضو آسی میتونه قرار بگیره چقدر هست، اول من برم این زاویه اینجا تتا رو پیدا بکنم. تتا میدونیم که تانژانت تتا برابر با نسبت ضلع مقابل که هست 3.5 به مجاور که هست 2.25 به 2.25. خب میتونیم تانژانت معکوس بگیریم و تتا رو به دست بیاریم. مقدار تتا میشه 57.26 درجه. خب اگر من گره C رو تجزیه تحلیل بکنم، گره C یک نیروی کششی بهش وارد میشه به این شکل که خلاف کشش توی خود عضو هست، عضو آسی، و اسم این رو بگذاریم FAC و برای تعادلش یک نیروی FBC از این سمت لازم داره، FBC، و یک نیروی FCD یا DC هم از پایین، FDC. اگر برای این گره رابطه سیگما FX یا تعادل در جهت X رو در نظر بگیریم، میبینیم که در جهت X میشه FBC که مؤلفه افقی هست برابر میشه با FAC در کوسینوس تتا پس برابر با FAC کوسینوس تتا. خب مقدار FAC رو میتونیم از این رابطه به دست بیاریم، میشه FBC تقسیم بر کوسینوس تتا. اگر رابطه سیگما FY مساویه با 0 رو بنویسیم، اون وقت FCD که رو به بالا هست، FCD بایستی با مؤلفه عمودی FAC برابر باشه. پس برابر با FAC سینوس تتا مؤلفه عمودیش و FAC به دست میاد برابر با CD تقسیم بر سینوس تتا. پس دو تا رابطه پیدا کردیم برای FAC که بر حسب FBC و FCD هست. حالا بریم ببینیم FBC و FCD حد اکثر FBC و FCD حد اکثر چه مقداری میتونه باشه. قبل از اینکه این مقادیر رو پیدا بکنیم در نظر داشته باشیم که عضو BC قطرش 22 میلیمتر هست و عضو CD قطرش 30 میلیمتر هست. پس من اول مقادیر I رو برای این دوتا عضو پیدا بکنم که بتونم توی رابطه ها جایگذاری بکنم. پس برای عضو BC میتونیم مومنت اینرسی رو حساب کنیم. I BC برابر با 1/64 PD4 که میشه 1/64 ضرب در P ضرب در قطرش که هست 22 میلیمتر به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12 تا تبدیل به متر به توان 4 بشه، میشه 11.5 ضرب در 10 به توان منهای 9 متر به توان 4. اگر بخوایم آی سی دی رو پیدا بکنیم میشه 1/64 پی دی 4 10 به توان منهای 12 رو هم بگذاریم و مقدارش میشه 39.76 ضرب در 10 به توان منهای 9 متر به توان 4. خب حالا بریم نیروی مجاز توی BC و توی CD رو برای اینکه کمانش نکنه به دست بیاریم، چون
وقتی که اینجا توی این گره FBC رو به این شکل داریم، پس توی این عضو تحت فشار، این عضو تحت فشار قرار میگیره. یا اینجا وقتی که گره FCD داره بهش وارد میشه، پس خود عضو تحت فشار قرار میگیره. پس بایستی BC و CD بار بحرانی کمانششون رو بتونن تحمل بکنن. خب برای BC بار بحرانی کمانش رو حساب میکنم. برای BC بار بحرانی کمانش برای BC چقدر میشه؟ P کریتیکالش میشه P2EI تقسیم بر L به توان 2. خب P2 E رو توی صورت سوال داشتیم مقدارش چقدره؟ این P2 توی صورت سوال E رو داریم، مدول الاسته رو داریم 200 گیگاپاسکال. پس P2 ضرب در 200 گیگاپاسکال ضرب در آی BC که مقدارش 11.5 هست، ضرب در 11.5 10 به توان منهای 9 تقسیم بر طول BC چقدر هست؟ طول BC 22.25 هست. پس تقسیم بر 2.25 به توان 2. خب مقدار بار بحرانی BC می شود، اگر حسابش بکنیم میشه 4.48 کیلو نیوتن. این مقدار بار بحرانی FBC هست. خب میتونیم توی این رابطه قرارش بدیم و FAC متناظرش رو پیدا بکنیم. پس FAC با توجه به اینکه FBC هست 4.48، FAC تقسیم بر کوسینوس تتا رو هم داشتیم 57.26. پس تقسیم بر 57.26 کوسینوس 57.26 FAC میشه 8.29 کیلو نیوتن. با در نظر گرفتن ضریب اطمینان 2.75 که توی صورت سوال از ما خواسته 2.75 FAC می شود، خب میشه 8.29 تقسیم بر 2.75 پس میشه 3.01 کیلو نیوتن. خب این یه عبارت. حالا بریم عضو دیگه رو بررسی کنیم، یعنی عضو CD رو بررسی کنیم. عضو CD طول 3.5 متر داره. عضو CD رو اگر بررسی کنیم به چه شکلی میشه؟ برای CD P کریتیکال برای CD میشه P2 E 200 گیگاپاسکال هست، 200 ضرب در آی مومنت اینرسیش رو داریم 39.76 10 به توان منهای 9 تقسیم بر طولش که 3.5 متر بود. خب پی کریتیکال رو برای عضو CD اگر پیدا بکنیم میشه 6.41 کیلو نیوتن. 6.41 کیلو نیوتن. خب حالا میایم از رابطه FAC برابر با FCD یعنی 6.41 تقسیم بر سینوس زاویه سینوس 57.26 یعنی اومدم و توی این رابطه این بار جایگذاری کردم. FAC رو مساویه با FCD تقسیم بر سینوس تتا جایگذاری کردم. مقدار FAC از این رابطه اگر حساب بشه می شود 7.62 کیلو نیوتن. خب با در نظر گرفتن ضریب اطمینان 2 و فاکتور 0 یا ضریب اطمینان 2.75 می بینیم که FAC می شود 2.77 کیلو نیوتن. خب کدوم یکی از اینها جواب هست؟ ما یک 2.77 در آوردیم، یه 3.01. خب قاعدتا جواب کوچکتر جواب ما خواهد بود. پس FAC میشه 2.77 کیلو نیوتن، چون اگر عدد بزرگتر رو در نظر بگیریم باعث میشه که عضو CD کمانش بکنه و دیگه تحمل نکنه. پس عدد کوچکتر رو در نظر میگیریم که 2.77 کیلو نیوتن است.